هر سحر چون از خواب برخیزم به آستانه تو روان می شوم که یک بار دیگر باز بینم. از هر گوشه و کنار آوازهای تو را، چشمان تو را، آن خنده های زیبای تو را من کافتم، لیک از هیچ جا نیفتم. وقتی که در کوچه ها بمانندی نام تو نام می شنیدم، برای من یک خنده می تافت و به عقیبم نگاه کنم، لیک تو را نمی دیدم. باز از روی من آن خنده ها دور می شد و دلم گم می زد. امروز به سر قبر تو آمدم. ها عزیزم، یاد کردم تو را، یاد کردم. کاش باز ببرم باشی. تو از این دنیا رفتی، لیک دل زنده من هم با تو مرد. چرا رفتی؟ چرا این دل مرا پاره پاره کنان رفتی؟ آخر با تو خوشبخت بودیم. خوشبختی ما را دیده نتوانست این دنیا. ای دنیا، دنیا، دنیای بی وفا، دنیای غدار. چرا مرا هم نبردی؟ چرا؟ آخر من در این دنیا تنها برای تو زندگانی می کردم، تنها برای تو نفس می کشیدم. چند وقت باز نآمده بودم. امروز به سر قبر تو گلها شکوفان شدند. تو می خواهی به تو آنها را تصویر کنم؟ میلش می گویم، بشنو. این اشک که در سری تو رویده است، به مانندی تو زیبا، رنگش سرخ است. در اینجا گلها بسیارند، کدام یک توش را تصویر کنم؟ لیک از این گلها هم تو خود زیبا بودی. تو برای من تنها بودی، تو برای من تنها. ای خدا، چی ناشکری کرده بودم که به این عذابی سخت گرفتار کردی؟ یا این یک سنجشاتی تو است؟ میلش من صبر میکنم. من مرد میستم، لیک قلبی من همیشه در سوزش می شود. تو در یاد داری آخرین مراتب تو را در آغوش گرفته بودم. در همان لحظه از چشمان تو اشک‌ها ریختند. من پرسیدم که برای چه اشک می ریزی؟ تو گفتی که از خوشبختیم. چرا نگفتی که آخرین روزی من است امروز؟ بلکه تو را از آغوش سر نمی دادم. از بوی مویهای تو سیر می شدم. اکنون چیکار کنم؟ من تنها ماندم، تنها. هرچند تو رفتی، لیک عشق تو در دل من زنده است. اکنون من روم. رهگذران میگویند که این دیوانه شده است که خود به خود گپ میزند. ها، من دیوانه. ای دوستا، من دیوانه شدم. در عشق یار خود دیوانه شدم. خیر، مرا انتظار شو، من باز می آیم. پروردگار عالم
برای تو از جنتهای خود جای عطا کند. آمین. خیر عزیزم، خیر عزیزم، خیر. مرا انتظار شهر،